درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با 46مین گزارش آپوزیتی. خب برعکس همه روال معمول گزارش های آپوزیتی که به صورت زنده پخش میشد، این گزارش رو من ضبط میکنم بعدا پخش میکنم، زنده نیست. و در ضمن به خدمتتون که امروز هم در ضمن 29 مارس 2025 هست، برابر با 9 فروردین 2584 شاهنشاهی کوروشی. امیدوارم که به هر حال این کشورمون رو بتونیم پس بگیریم و همه این تقویم ها و اینا رو یک دست بتونیم بکنیم، همین سالنامه ها رو بتونیم یک دست بکنیم. اخباری که برای امروز براتون در نظر گرفتم راجع به اتفاقات مختلفی، راجع به گرینلند هست، راجع به کانادا، راجع به این ماجرایی که هکست وزیر دفاع آمریکا داشته و به اصطلاح پاپوشایی که براش خواستن درست بکنن، و یه چند تا خبر راجع به آمریکا هست چون مهم هست. ببینید الان دنیا، این کره زمین از نظر خبری خیلی کوچیک شده، یعنی هر اتفاقی هر گوشه دنیا میفته و کشورهای دیگه ربط داره، مخصوصا اتفاقاتی که در آمریکا میفته اثر مستقیم میذاره روی کشورهایی که روی کشورهای دیگه دنیا، به خصوص کشورهایی که با آمریکا در ارتحال یا دشمنشن یا دوست نزدیکشن، روی اقتصادشون، روی سیاستشون تأثیر میذاره و به همین دلیل اخبار آمریکا رو بهش میپردازیم. اولین خبری که راجع به آمریکا و در ضمن راجع به تظاهرات روز قدس و اون ماجرای حجاب و اینا، جمع کردن تحصن کنندگان حجاب و اجباری اینا، در آخر این برنامه گفتگو خواهم داشت، یعنی مطالبی رو آماده کردم براتون. و دلیلی که من همش این طرف هم نگاه میکنم در ضمن اینه که این مانیتور من این طرفه و من باید اینجا نگاه کنم که بتونم تصاویر رو جابجا بکنم، کسی اینجا نیست. و در ضمن به خدمتتون که به هر حال این اولین خبر اینه که 2 روز پیش جی ونس، معاون رئیس جمهور، معاون ترامپ، رفت به گرینلند. و داستان گرینلند این هستش که اگه روی نقشه شما نگاه کنید، حالا بذارید من چون جزء به اصطلاح خبرهای اول توی اکس بود یا توی توییتر بود که حالا اونا رو براتون میذارم. بله، به هر حال این گرینلند اگه شما روی نقشه هم نگاه کنید، مساحتش تقریبا اندازه نصف اروپا است، ولی جمعیتش 59,000 نفر، 59,000 نفر. خب این یعنی یک زمین بزرگ صاحب منابع طبیعی زیادی هم هست و جای استراتژیکی هم هست، چون بین آمریکا و اروپا هست. از نظر کشتیرانی یعنی میتونه یک هاب خوبی باشه، اهمیت داره. الان هم در اختیار دانمارک هست و دعوای اصلی در حقیقت سر اینه که آمریکا میخواد صاحب اینجا بشه، یعنی این دار دسته ترامپ میخوان صاحب اینجا بشن، و از اون طرف دانمارکی هایی که دار دسته همون دیپ استیت یا دولت در سایه هستند، اونها هم میخوان هر جوری هست، بر چنگ دندونی هست اینجا رو نگه دارن و خیلی به این جی ونس حمله کردن و سعی کردن آمارسازی بکنن، بگن 6% مردم گرینلند مثلا موافق این کارن، 94% مخالف این کارن، یا در آمریکا مثلا فقط 20% مردم آمریکا دنبال این مثلا پیوستن گرینلند به آمریکا هستن، در صورتی که این آمارسازی ها، ما قبلا با دکتر نوذری هم برنامه داشتیم که اینکه چطور شما آمار درست میکنی، بر چه اساسی، مثلا آیا واقعا رفتن همه مردم آمریکا سوال کردن یا نه یه عده‌ای رو انتخاب کردن در یه سری دانشگاه‌های خاص مثلا و از بین اونها پرسش پاسخ انجام دادن و این نظرسنجی ها رو به دست آوردن. حتی اون نظرسنجی که راجع به گرینلند هستم، از تمام 59,000 نفر مردم گرینلند نظرسنجی نشده. و چیزی که عیان هست و مشخصه همین ماجرای جنگی هستش که بین دولت در سایه و دار دسته دونالد ترامپ هست که در رأسشون خود دونالد ترامپ هست و یکی از
جایی که سرش الان دعوا هست همین گرینلند هست. جای دوم کانادا هست. کانادا هم من اینجا درست کنم. کانادا هم میدونی که صحبت اون تعرفه ها و اینا بوده و خیلی هم صحبت این شد که اصلا کانادا باید بشه ایالت 51 آمریکا یا 53 آمریکا و حالی کسی که قراره نخست وزیر کانادا ترودو که استعفا کرده و رفته کنار، خب خیلی هم مخالف سیاست‌های ترامپ بود، خیلی هم سعی کرد بهش حمله کنه. حالا این شخصی که قراره این دفعه نخست وزیر بشه حالا فعلا رأی‌گیریشون هم انجام نشده ولی ایشون میگن شانس زیادی داره. ایشون هم گفته که نه، روابط ما با آمریکا قطع میشه دیگه، اون مثل قبلا نیست و داستان اینه که ما دیگه مثلا رابطه اقتصادی که انقدر نزدیک بود با آمریکا اینا قطع میکنیم، رابطه نظامیمون هم قطع میکنیم. خب اینا عملا امکان پذیر نیست برای کانادا. حالا راجع به کانادا ببینید، کانادا قبلا هم گفتم بخشی از انگلستان یا بریتانیا است و در اختیار همون شاه یا ملکه انگلستان است. این پادشاهان یا کینگ و کوین های اروپایی که تمام اسکاندیناوی، دانمارک، سوئد، نروژ، هلند حتی و انگلستان، اینا همشون با هم شرکای این خانواده‌های بانکدارا مثل راثشایلد فامیلی و خانواده راثشایلد و خانواده جی پی مورگن و راکفلر و اینا هستن. اینا با همدیگه یک لیگی دارن که دنیا رو دارن انتخاب، همینه که مثلا بعضی هم بهشون میگن گلوبالیست. کمپانی‌های بزرگی هستن که چند ملیتی هستن، در همه دنیا هستن ولی این کمپانی‌ها صاحب دارن. یکی از صاحبانشون مثلا این همین خانواده‌های سلطنتی هستن و این جنگ هم که راجع به کانادا هست و این تعرفه‌هایی که آمریکا گذاشته روی کانادا، یعنی ترامپ گذاشته روی کانادا، اینها در حقیقت بر علیه اون همون باز دولت در سایه است. یعنی میخوام بگم باز داستان جنگ با دولت در سایه است و این قضیه هی داره جدیتر و جدیتر میشه. حالا یعنی بیشتر ملموس‌تر میشه، میتونم بهتون بگم که ملموس‌تر میشه دیگه. از جنگ رسانه‌ای یه خورده رد شده، هنوز در رسانه‌ها شدیداً جنگ از تخریب به اصطلاح اعضای دولت ترامپ و خود ترامپ و اینکه مثلا میخوان نشون بدن که شکست خورده کارهای ترامپ. فقط اینو بهتون میگم که در آمریکا قیمت بنزین بعد از 4 سال که همینجوری داشت میرفت بالا الان داره میاد پایین. حدود مثلا 10% تا 20% ارزونتر شده که این اتفاق خوبی هست برای مردم آمریکا و در حقیقت میتونم بگم که به ضرر کمپانی‌های نفتی، به ضرر اون کمپانیایی هستش که صاحب پالایشگاه هستن. اونها دارن یه جورایی ضرر میکنن به نوعی. با جابجا کردن چند تا قانون میتونن قیمت‌ها رو بیارن پایین‌تر که داره این اتفاق میفته دیگه. و یعنی تولید نفت و مصرف نفت، محصولات نفتی آنچنان تغییری نکرده، چه اون زمانی که داره میره با قیمت بالا، چه اون زمانی که داره قیمت میاد پایین. من این مثال ساده براتون میزنم. زمانی که قبل از اینکه جنگ ایران و عراق به وجود بیاد، قیمت نفت رسید به بشکه $36. بعد از اینکه جنگ انجام شد که مثلا خلیج فارس ناامن بود، مثلا قیمت نفت رسید به بشکه $8-9. یعنی میخوام بهتون بگم که این بازی های کمپانی های نفتیه. حالا به هر حال اینم ماجرای کانادا بود و در راستای همین پاپوش درست کردن برای دولت ترامپ الان یه گیر شدیدی دادن به وزیر دفاع که آقای هکست هست
اینکه اکانت ایمیل داره توی یه دونه سایت روسی، این الان شده مثلا یه پرونده برای این آقای هگزت. حالا من داستان وزارت دفاع آمریکا رو بهتون بگم که وزارت دفاع حدود 1 تریلیون دلار در سال، یعنی 1000 میلیارد دلار در سال بودجهشه. بودجه ایران مثلا دولت همین جمهوری اسلامی به هر حال میخواد این کشور رو بچرخونه، حدود مثلا 150 تا 200 میلیارد دلار در ساله، اگر تازه این واقعا این بودجه اختصاص داده بشه. ولی اون چیزی که البته به عدد و رقم تعریف میکنم همیشه حدودی. چندین کشور اروپایی مثلا آلمان و فرانسه و انگلیس رو هم بودجهشون فکر نمی‌کنم به 1 تریلیون دلار در سال برسه. یعنی میخوام بگم که این وزارت دفاع چقدر جای مهمی بنزه چند تا کشور بزرگ بودجهش سالانه و این پولیه که داره میاد وارد این وزارتخونه میشه و تو در این وزارتخونه میچرخه، پخش میشه بین یه سری کمپانی. برای همین مهمه، یعنی یه ذره دو ذره نیست، صحبت بودجه چند تا مملکت، چند تا کشوری که داره صرف این وزارت دفاع میشه و این وارد این مجموعه میشه و خب اینجا خب خیلی هم لیفت لیست میشه، خیلی هم دزدی میشه و برای همین حالا الان رئیس این وزارت دفاع خودش مثل یه رئیس جمهوره از نظر اون کنترل این بودجه‌ای که داره وارد اینجا میشه و خیلی هم این بودجه رو مثلا میگن حساس، محرمانه است، کلاسیفاید نمیشه مثلا گفت دقیقاً داره خرج چیزایی میشه. ولی یکی از قسمت‌های بزرگی که فساد درش انجام میشه توی همین این 1 تریلیون دلاریه که بیش از 1 تریلیون دلار البته که صرف پنتاگون داره میشه. برای همین حملات زیادی الان داره میشه به این آقای هگزت. قبل از اون یه پاپوش دیگه درست کردن، گفتن در اپلیکیشن سیگنال اینا داشتن مثلا اطلاعات سری و کلاسیفاید این ورانور میکنن و یه خبرنگار هم حالا وارد این اون گروه چت گروهی که ساخته بودن شده. اپلیکیشن سیگنال یه چیز شبیه تلگرامه ولی خود دولت آمریکا درست کرده و بسیاری از کسانی که مخصوصا تو در CIA و وزارت دفاع هستن با این اپلیکیشن کار میکنن. گفتن که آره اینجا اسناد محرمانه راجع به حمله به حوثی‌ها اینجا منتشر شده بوده و اون خبرنگاره مثلا دسترسی پیدا کرد به اسناد محرمانه که این یه اتهام بزرگی، باید ترامپ این آقای هگزت رو عزل بکنه از ریاست پنتاگون یا وزارت دفاع که خب چرت و پرت بود، دروغ بود، یعنی همش اصلا چیز بی ارزشی بود. این پاپوشی که درست کردن بخاطر اینکه اصلا اطلاعات محرمانه اونجا رد و بدل نشد. بعدش هم حمله به حوثی‌ها با موفقیت انجام شد، هیچ سرباز آمریکایی هم حتی یه خراش برنداشت در این حمله به حوثی‌ها، بنابراین به جایی نرسید. خلاصه یه هفته 4-5 روزی خیلی تمام این فیک نیوز یا این رسانه‌های مرجع آمریکایی حمله کردن توی این کنفرانس مطبوعاتی‌های کاخ سفید و این ور اونور، دائما داشتن راجع به این موضوع حرف می‌زدن، در صورتی که خیلی اخبار دیگه‌ای در جریان هست، اتفاقات خیلی زیادی در آمریکا اتفاق میفته که اصلا کسی بهش نپرداخته، یعنی هیچ کدوم از این خبرنگارا بهش نپرداخته و این واقعا نشون میده که چقدر سطح خبرنگاری و دغدغه برای خبررسانی به مردم، خبر درست رسوندن به مردم در این رسانه‌های مرجع و به اصطلاح خبرنگارانشون پایینه. بریم به سراغ خبر بعدی که راجع به برداشتن لغو اون معافیت‌های یا اون میتونم بگم که یه جوری یه مسئولیت قضایی دارن مقامات سابق، مثلا وزیر خارجه سابق مثل هیلاری کلینتون یا رئیس جمهور سابق مثل جو بایدن، اینها میتونن دسترسی داشته باشن به اسناد محرمانه حتی بعد از اینکه پستشون میرن بیرون و اومدن اون دسترسی ها رو قطع کردن، گفتن که دیگه اینا سیکیوریتی کلیرنس ندارن و این توسط خانم تولسی گبرد انجام شد، البته با فرمان دونالد ترامپ که خانم تولسی گبرد هم در حقیقت رئیس تمام نهادهای امنیتی آمریکاست، FBI، CIA، همشون با هم دیگه زیر نظر یک مؤسسه دیگه هستن به اسم NSA
که اون در حقیقت تمام نهادهای امنیتی زیر نظر اون مؤسسه داره انجام میشه که خانم تولیسی گبر رئیس اون هست و فرمان ترامپ بود که این دسترسی ها به اسناد محرمانه لغو بشه. سکیوریتی کلیرنس بهش میگن اصطلاحاً، اونو لغو کردن و این هم خبر مهمی بود. اینا اتفاقات خیلی خیلی مهمی است که داره الان میفته. من چون میدونم که این برنامه خب میمونه اینجا برای سالیان بعد، 10 سال دیگه، 5 سال دیگه، 20 سال دیگه بخوان برگردن ببینن در این روزها چه اتفاقاتی داشت میافتاد، چون این اتفاقات تأثیر داره در آینده. یعنی اثر بعضی از این اتفاقاتی که الان داره میفته، چه گرینلند چه کانادا، اینها شاید تا 10-20 سال دیگه اثرش باقی بمونه در سیاست دنیا، در اقتصاد دنیا. برای همین مهم هست این اخبار. اتفاق دیگه ای که افتاد خیلی نمادین بود، خراب کردن یه میخوام اینجا چیزی اینجا این من باید میبستم. خیلی یه نقاشی بود از جورج فلوید در شهر سالت لیک سیتی که مرکزی ایالت یوتا هست و اینجا اینو خراب کردن. خلاصه یعنی جورج فلویدی که یه خلافکاری بود که حالا یه پلیسی مثلا بدون غیرقانونی اونو به شهادت رسوند، کشتش و دیگه قهرمان نبود که دیگه. حالا به خاطر اون ماجراهای BLM و اینا رو انداختن در هم دوره اول دونالد ترامپ. یک به اصطلاح شورش بزرگی سر تا سر آمریکا راه انداختن، چقدر صدمه زدن به ساختمان‌های دولتی تو بعضی از شهرها و اینا. بعدم این آقای جورج فلوید تبدیل کردن به قهرمان که قهرمان نبود اصلا. کلی پرونده‌های جنایی و خلافکاری داشت و به هر حال درست اون پلیس نباید میشست روش، نباید اونجوری کشته میشد. همه جور اون پلیس هم محکوم شد، به زندان افتاد، مجرم شناخته شد. یعنی میخوام بگم پروسه قانونیش هم حتی طی کرد، ولی این جورج فلوید دیگه قهرمان نبود. به هر حال اینم زدن خراب کردن توی سالت لیک سیتی. به نظرم جالب بود. و یه خبر دیگه راجع به ممنوعیت شمشیر سامورایی در انگلستان، بریتانیا، UK، یونایتد کینگدام، اومدن اصلا گفتم شمشیر سامورایی کلا ممنوع شده، کسی اگه داشته باشه جریمه میشه و ممنوع داشتنش، حتی داشتنش ممنوعه. خیلی ها گفتن که این ممنوعیت در واکنش به این ویدیو بوده. این ویدیو رو هم ببینیم. ویدیوی من دقیقا نمیدونم چه مراسمی بود و چی، به خلاصه JD Vance و دونالد ترامپ با یه شمشیر سامورایی دارن یک کیک رو نصف میگن. میگن بعضی، یعنی صحبت این بود که در واکنش به این ویدیو، حالا دوستانی که بیشتر اطلاع دارن میتونن تو کامنت ها بنویسن، توضیح بدن برای بقیه مخاطبین که دقیقاً داستان چی بود. مطمئنم کسانی هستن که میدونن و توضیح هم میدن، سپاسگزارم ازشون. به هر حال اینم خبر بامزه‌ای بود، جالب بود به نظرم. و بعد بریم به سراغ خبر بعدی که راجع به قطع کردن بودجه
فعالین سیاسی، فعالین خبری، فعالین حقوق بشری که دارن به صورت ناشناس در داخل کار میکنن ارتباطاتشون رو کلاً با فعالین در خارج قطع کنن برای اینکه شناسایی میشن. کلا نه اینکه اونها مثلا برای جمهوری اسلامی کار بکنن، ولی یه زنجیره‌ای وجود داره که از اون اطلاعاتشون میرسه به دست وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی در طی این زنجیره. برای همین امتره براشون که کلا ارتباطشون رو قطع بکنن. این هم یه توصیه دوستانه، حالا میل خودتونه هر جور که میدید. من چیزی که از نزدیک خودم دیدم. یکی دیگه از اخباری که اینجا زیادم رسانه‌ها روش مانوری ندادن ولی خیلی خبر مهمی بود، این بود که یکی از اعضای رهبران اون یه گنگ مافیایی هست به اسم MS-13، یکی از رهبرانش در همین ایالت ویرجینیا، همونجایی که من زندگی میکنم نزدیک واشنگتن دی سی، دستگیر شد و فکر کنم میندازن زندان یا برش میگردونن به السالوادور جایی. یکی از گنگ های خطرناک است MS-13، بیشتر تجارت مواد مخدر توسط این و کارهای دیگه و خلافکاریهای دیگه توسط این گنگ انجام میشه. یه چیزی مثل همون گنگ های مافیایی ایتالیایی که تو دهه‌های مثلا 50 60 میلادی 70 میلادی بود، الان تو توسط کشورهای آمریکای جنوبی انجام میشه. یعنی اون باندهای مافیایی تو این کشورهای آمریکای جنوبی هستن و خلاصه دستگیری و اینکه چطور دارن این گنگ ها رو از هم میپاشونن، این هم اتفاق مهمی هست که یکی از سردسته هاشون، همین یکی از سردسته های MS-13 به دام افتاد و دستگیر شد و این هم خبرش بود که براتون گذاشتم. و خبر بعدی راجع به سخنرانی دیروز ترامپ بود. یه کنفرانس مطبوعاتی کوتاه 20 دقیقه‌ای داشت و اون آخرش راجع به ایران بود. یه مثلا منظری 20 ثانیه راجع 20 ثانیه راجع به ایران صحبت کرد که اونو الان میذارم اینجا با هم گوش میدیم و بعدم بهتون میگم که چی گفت و بعد منتظر چی باشیم. And that, and we're looking at a report. You're right. They make a lot of drones. Iran makes a lot of drones. They make very effective drones too. They do very effectively at some things, but Iran is very high on my list of things to watch. And as you probably know, I sent them a letter just recently, and I said you're going to have to make a decision one way or the other, and we're going to either have to talk it out, or very bad things are going to happen to Iran, and I don't want that to happen. Big preference, and I don't say this through strength or weakness. My big preference is we work it out with Iran. But if we don't work it out, bad things are going to happen to Iran. Okay, thank you very much, everybody. Thank you. Come on, guys. خب اینجا گفتش که ما میخوایم با ایران کار کنیم، ولی اگر به هر حال باید بیان مذاکره کنن. اگر مذاکره نکنن اتفاقات بدی براشون میفته، اتفاق خیلی خیلی بدی، بد و میتونم بگم یه جور تهدید کرد، به خاطر اینکه اینا اولین جمهوری اسلامی اول من گفتن که نه ما اصلا با ترامپ مذاکره نمی‌کنیم. خود خامنه‌ای حالا الان دیگه آماده نکردم داره میگه که اگر ما بخوایم با آمریکا مذاکره بکنیم با این دولت و آمریکا مذاکره نمی‌کنیم. خب طبق معمول 2 مرتبه عقب نشینی و حرفشون عوض میکنن و اومدن گفتن که خیلی خب مذاکره میکنیم ولی در مورد هسته‌ای و غیر مستقیم مذاکره نمیکنیم. یعنی باز میخوان 2 مرتبه کشورهای اروپایی رو هم قاطی بکنن. این دولت ترامپ زیر بار نمیره، بخاطر این کشورهای اروپایی در دست همون دیپ استیت یا دولت در سایه هستن و خیلی بعید میدونم که ترامپ راضی بشه قبول کنه که کشور اروپایی هم در این مذاکره باشن یا مذاکره غیر مستقیم. نه، مذاکره مستقیم خواهد بود و داستان از تمام قضیه سر اینه که آقا دشمنی ایران با آمریکا باید تموم شه. اگه این اصلا باعث میشه هویت جمهوری اسلامی بره زیر سوال، خب بره زیر سوال، به این بره، ولی این دشمنی باید تموم شه.
و چون مردم ایران که دشمن مردم آمریکا یا دشمن آمریکا نیستن، این قضیه بین اون دولت دست نشانده جمهوری اسلامی که دست نشانده همون دولت در سایه هستن، این هم باز در راستای همون جنگ با دولت در سایه در اتفاق میفته. اینی که این دشمنی ساختگی که در خاورمیانه ضد آمریکا درست شده این بعد از بین بره و درب اقتصاد جهانی به روی ایران باز بشه. اتفاق خیلی خیلی خوبیه، هم برای ایران هم برای کمپانی‌های کوچکتر آمریکایی که در زیر دست اون کمپانی بزرگان نیستن. خیلی اتفاق مثبتی است. فرصت‌های سرمایه‌گذاری که حتی مثلا برای کمپانی‌های خودروسازی، کمپانی‌های هواپیماسازی اینا در ایران وجود داره، در هیچ جای دیگه دنیا وجود نداره. اینقدر بازار بزرگی است. بازار ایران در حد بازار آمریکا است، چون ایرانی که ما داریم صحبت می‌کنیم فقط این کشور، این ایران فعلی نیست. از تمام کشورها، از ازبکستان و تاجیکستان و قزاقستان، همه اینا رو شما در نظر بگیرید. جمعیتی که در اینجا هست، منابع طبیعی که اینا دارن، ثروتی که اینها دارن و اینقدر بکرم هستن، خالی هم هستن، همه آماده است برای سرمایه‌گذاری. افغانستان، پاکستان، ایران، اینا همه و حتی عراق، میتونم بگم عراقی که ویران شده در طی این 20 سال جنگ، 30 سال جنگی که داشته، افغانستان هم همینطوره. اینها آماده سرمایه‌گذاری هستن و کلید داستان هم خود ایرانه. ایرانی که جمهوری اسلامی روش جمهوری اسلامی اینجا کار گذاشتن برای همین. کلید خاورمیانه است ایران و راه سرمایه‌گذاری در خاورمیانه باز میشه بعد از جمهوری اسلامی و برای همین یعنی این دشمنیه در حقیقت یه سدیه در مقابل اون سرمایه‌گذاری ها برای اینکه ایران ضعیف نگه دارن و این هم باید شکسته بشه که خوشبختانه اینجا منافع ما مردم ایران و این به اصطلاح ادمنستریشن ترامپ، اون کسانی که ترامپ رو سر کار آوردن، ترامپ داره هدایت، یا حالا ترامپ اونا رو هدایت میکنه یا اونا دارن ترامپ رو هدایت میکنن، هرچی، این یه جریان جداگانه از بقیه اون دولت در سایه است. به نظر من چیزی که من فهمیدم در طی تحقیقات خودم، این سالهایی که در این فضا حضور داشتم، به نظر من این یعنی در آمریکا واقعا یک انقلابی رخ داد که ترامپ به قدرت رسید حتی در دور اول و تمام کارهایی که انجام داد برخلاف کارهایی بود که دولت‌های قبلی آمریکا انجام میدادن و الان هم که خب داریم می‌بینیم در همین 2-3 ماهی که سر کار اومده چقدر تغییرات اتفاق افتاده. یعنی گفتم همین مثال بنزین، 4 سال قیمت بنزین هی بردن بالا، الان ظرف 3 ماه قیمت بنزین شروع کرده به پایین اومدن و این اتفاق مهمی است. قیمت انرژی، وقتی قیمت بنزین پایین میاد، قیمت بقیه مواد سوختی، قیمت انرژی میاد پایین به طور کلی. یعنی حتی میتونم بگم که شاید قیمت برق و اینا بیاد پایین‌تر، شاید که حتما میاد پایین‌تر و اینا اتفاقات مهمی است. نفع اولیش به مردم میرسه. به هر حال این صحبت‌های ترامپ هم صحبت جدی است، اینکه گفتش که ایران در اون جایگاه بالای توجه من هست، یعنی حواسش هست به ایران چون خیلی اهمیت داره ایران. خب گفتم کلید خاورمیانه است، کلید گنج خاورمیانه است در حقیقت، که الان آخوندها رو اونجا اینستال کردن، سر کار گذاشتن برای اینکه اینجا رو هرج و مرج به وجود بیارن و اون کمپانیای بزرگ بتونن یواشکی این منابع رو تاراج کنن، ببرن، به اسم اینکه چین داره میبره، روسیه داره میبره، ولی در حقیقت کمپانی هایی که در چین هستن همون کمپانی هستن که متعلق به همون خانواده ها هستن. یعنی میخوام بگم که کی با کی طرف، دو طرف داره این جنگ. به هر حال این هم اتفاقاتیه که قابل توجه هست. جمهوری اسلامی حالا ممکنه حالا بعضی سوال میکنن میگن که ممکنه جنگ بشه. آره ممکنه جنگ هم بشه، ممکنه، امیدوارم نشه. واقعا نیازی نیستش که با جمهوری اسلامی بجنگن، بخاطر اینکه ارتش یا توان نظامی بسیار ضعیفی داره، در حد رویارویی با آمریکا نیست. اون به اصطلاح نیروهای نیابتیش هم که از بین بردن، حتی خود خامنه‌ای هم گفت ما نیروی نیابتی نداریم، یعنی خودش هم خودش رو سعی کرد بری بکنه از اینا، گفت اینا مال ما نیست، اینا خودشون برای خودشون دارن میجنگن، ولی سلاحاشون همش از جمهوری اسلامی دارن میگیرن، پولم ندادن بابتش.
دیگه ما میدونیم مثلا حزب الله لبنان چه درآمدی داره که رفته از جمهوری اسلامی این همه سلاح خریده، مثلا یا حوثیای یمن چه درآمدی داشتن که این همه سلاح بخرن از جمهوری اسلامی. یعنی از این کلک‌های آخوندی و از این دروغ‌های احمقانه‌ای که اینا میگن که کسی باور نمی‌کنه، هیچ جای دنیا باور نمی‌کنه. به اصطلاح از این تقیه‌هایی که اینا میکنن که دیگه تموم شده دوره این دروغ‌ها، کار کردی دیگه نخواهد داشت. قبلا رسانه‌های این فیک نیوز هم به کمکشون می اومدن و همین دروغ‌ها رو اکو می‌کردن، ولی دیگه اونا هم اعتبار خودشون از دست دادن و کسی باور نمی‌کنه. افکار عمومی باور نمی‌کنن این دروغ‌ها رو. برگردیم به ایران. در مورد تحسن کنم، چون قانون حجاب اجباری مثلا یا اون قانونی که لایحه‌اش بردن مجلس تصویب نشد، یه سری از این دلغک‌ها رفتن اونجا تحسن کردن که اعتراض بکنن به لغو قانون حجاب و بعدم گفتن که مثلا یه ویدیویی اومد بیرون که چند تا از این خانم‌های چادری رو کنار مرقد خمینی ولشون کردن و اونا هم دارن گریه میکنن حرف میزنن. ولی اصل ماجرا این بود که جمهوری اسلامی میخواست بگه که بله یه بخشی از حکومت اصلا موافق آزادی حجاب هست، مخالف حجاب اجباری هست و ما حتی با تحسن کنندگان هم برخورد کردیم که دروغ هست. این الان جمهوری اسلامی در موضع ضعف هست و جزء عقب نشینی های جمهوری اسلامی به حساب بذاریم، برای اینکه یه جوری جمهوری اسلامی میخواد تا اون هر جوری شده یه باجی به مردم بده تا حداقل یه بخشی از مردم همراه خودش بکنه در این اتفاقاتی که در راه هست. ولی خب مردم ایران دیگه جمهوری اسلامی شناختن، سالیان سال با حربه اصلاحات کلاه سر مردم گذاشتن، اینی که بعضیشون خوبن بعضیشون بدن، بعضیشون که میخوان کار خوب انجام بدن اونای دیگه نمیذارن. ولی ما دیدیم که آقا موسوی کروبی هم از همون قماش جمهوری اسلامی هستن. اونا هم در زمانی که در قدرت بودن و کنار قدرت بودن در برابر فسادهای جمهوری اسلامی سکوت کردن و حتی کمک کردن یا حتی سهم بردن و فرقی نمیکنن دیگه. حالا خاتمی همشون یه مش ابله تنبل تنپرور بیوطن فاسد هستن واقعا و جمهوری اسلامی سر تا پاش یکیه، فرقی نمیکنه، خوب و بد نداره. و به عنوان آخرین بخش خبری که میخوام راجعش صحبت کنم تو این برنامه، تظاهرات روز قدس دیروز برگزار شد در ایران و این تظاهرات فکر کنم آخرین تظاهرات روز قدسی باشه که در ایران برگزار میشه. عکس‌هاش واقعا عکس‌های خنده‌داری بود. خواستم با هم یه مروری بکنیم روی عکس‌ها، چون این برنامه میگم ثبت در تاریخ میشه، خواستم اینا رو هم با هم ببینیم. خب مثلا این آقایی که سوار اسب شده، اسب آوردن، این مثل یک کارناوال مسخره است، مثل یک کارناوال مسخره‌ای که اینها حالا میبینیم یکی این هم یه عکس دیگه، باز دو مرتبه سوزاندن پرچم آمریکا که پرچم آمریکا هم برعکس البته زدن، ببینید یه میل پرچمه. به هر حال باز یعنی خواستم بگم که سوزاندن پرچم آمریکا البته خیلی کم، مثلا یکی دو تا عکس اینجوری بود کلا. خب نسبت به سالهای قبل خیلی کمتر شده و این هم باز دو مرتبه همون دلقک بازی نیروهای ارزشی. نگاه کنیم بچه‌ها رو چجوری ازشون سوء استفاده میکنن، وارد این تظاهرات میکنن برای اینکه این جمعیت رو بالاخره هر جوری از بیشتر کنه. ذوالفقار هم در دست این بسیجی دهنگشاد هست و بعد هم باز دو مرتبه بچه‌ها رو ازشون استفاده میکنن، چه لباسایی، چه از اون لباسایی که تنشون میکنن یا با کالسکه برمیدارن میارن تظاهرات. من تو تظاهرات یعنی میخوام بگم که چقدر شبیه هم دیگه. تو تظاهرات مجاهدین هم شما میبینید بچه‌هاشون با کالسکه برمیدارن میارن تظاهرات. این مسخره بازی اینجا بین ارزشی هم هست. و بعد تصویر دیگه از مردگان، یعنی اون مقاوم‌های قبلی، فرمانده ها و سردارانشون، اونا هم یکی رفتن، از جمله آخریش هم تصویر سمت راستی منتقلای سمت راست سرکرده حوثیای یمن بود که اون هم به لقاء الله پیوست و این هم باز دو مرتبه از همین میگم مثل اون کارنوالی هستش که سالانه در برزیل برگزار میشه، مطمئن برای شادی و رقص.
اینا با این مسخره بازیه که می‌بینین اسلامیش اینجوری میشه، همون کارناوال است که همش ظاهر سازی هست، هیچ کدوم از اینا باور ندارن به اون کاری که دارن انجام میدن. و این هم تصویر این خانم بی‌حجاب با عکس قاسم سلیمانی. من خیلی این مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفت. خواستم فقط اینو بهتون بگم که ما حتی خانمی داشتیم که کلا برهنه شد، یکی از هنرپیشه‌ها، و اونم بعداً همین چند وقت پیش اومدن گفتن که یکی از طرفداران قاسم سلیمانی بوده، پدرش خیلی هم، خانم گلچهره فراهانی میگم که در اون داستان منشور جرشان هم اونجا بود و ایشون هیچ وقت نیومد توضیح بده، بگه که این اتهام دروغ بود، من اصلا رابطه‌ای نداشتم با قاسم سلیمانی، یا رابطه‌ای ندارم با این خانواده ما، رابطه‌ای نداشته، هیچ تکذیبی هم نکرد، هیچ صحبتی هم نکرد، همینجوری زیر سیبیلی رد کردن رفتن. ولی این نشون میده پس چجوری میشه که یه هنرپیشه از ایران میاد بیرون، بعد توی مجله‌های مهم نشون داده میشه، تصاویرش چاپ میشه و بعدم به هالیوود هم راه پیدا میکنه. این همون زنجیره‌ای که یه شکل دیگه شو اول برنامه بهتون گفتم از طریق اون انجیو ها، و اینجا هم یه زنجیره دیگه هستن. خواستم فقط بگم که این خانم بی‌حجاب با عکس قاسم سلیمانی خیلی عجیب نیست. ما خانمی داریم که برهنه هم شد و عکسش هم چاپ شد و از طرفداران قاسم سلیمانی بود. بگذاریم بریم به سراغ نمایش مسخره دیگه. این موشکی که روی دوشه، این چی بگم، نیروی ارزشی ابلهی که واقعا مثل دلقک های سیرک ازشون استفاده میکنن. این هم یه نمونه یه خانومی که همون نقش رو داره، یه موشک کوچیک‌تر دستشه. اینا هم برای ثبت در تاریخ عمل گذاشتن. باز دو مرتبه استفاده از بچه‌ها، کودکان، و این هم تصویر دیگه. میگم یه کارناوال مسخره، یه سیرکه واقعا. باز همین این شمشیر ذوالفقار علی یعنی حداقل این شمشیر هم خوشگل درستش نکردن. این نگاه کنید، در مثل سیخ کبابه که این سرشو کج کردن مثلا. واقعا در این حد انقدر مسخره است، یعنی خودشون هم انقدر به این کارشون بی اهمیتن، میدونن که چقدر مسخره است. باز دو مرتبه از همین مسخره بازی ها و دلقک بازی ها و آمریکا و یعنی یه تابوت و پرچم آمریکا با پرچم اسرائیل دورش کشیدن، در رو زمین میکشن. حالا تصویر اینم باز دو مرتبه با اسب آوردن توی تظاهرات. نمی‌فهمم اسب با لباس چفیه فلسطینی هم مثلا تنشون کردن. اینا هم برای ثبت در تاریخ برای آیندگان گذاشتم که ببینن طرفداران جمهوری اسلامی چه ابلهایی بودن و کیا بودن که در تظاهرات جمهوری اسلامی شرکت میکردن، چه کارایی میکردن، چه چیزایی. بیا اینم یکی دیگه از همون تصاویر. شما اون تصویر بک‌گراند رو نگاه کنین، شخصیت‌های کارتونی رو اونجا گذاشتن، چقدر واقعا چیپ. این هم تصویر با معنی. این چیزی که واقعیت داره این حسن نصرالله است با اون عمامش که تو تابوت واقعا رفت، و اون چیزی که واقعا در تابوت رفت واقعی و ملموس همین این حسن نصرالله و این تابوتی هستش که یک عمامم روش هست. خیلی معنیدار هست این عکس به نظر من. و این هم در مورد این اخبار تظاهرات روز قدس. امیدوارم که برنامه رو مفید یافته باشین. اگر مفید یافتین در اشتراک گذاری هم کوشا باشین و تا دیداری بعد بدرود.